باز کرده ہے بفرمایید شام. مهمان داره ہے. هر هفته 4 شرکت کننده که خیلی هم خوب همدیگر رو میشناسن شاهین نوکرم و ما همونا رو خوب میشناسیم برای هم آشپزی میکنن و به هم نمره میدن. امشب بخوام هولم نکن غذام خراب میشه. هم خرابکاری داره بعد شماره از من کم میکنن. سختی کار داره ها آشپزی جلو دوربین. هم لحظه های خوشمزه بسیار. خیلی بد میشه یه تنازن این گروه من نبرم. فکرشو بکن چقدر بد میشه. تا ببینیم در شب آخر هر گروه چه اتفاقی میفته. از دست این من و تو ظرفام هم شکوندی. بفرمایید شام. ویژه لس آنجلس با چهره های آشنا و محبوب. یه مش شیاد حقه بازو جمع کردیم دور خودم. والا به خدا امید دارم که با تمام وجودت از من پذیرایی بکنی. اوکی. ما در رقابتی. وای به حالتون اگه من چهارم بشم. شوخی هم نداره. خانم ها آقایان با درود بیکران ما در شهر فرشته ها هستیم. همچنان لس آنجلس شب دوم از این گروه براتون آماده پخش داریم. گفتم پیش از اینکه شب دوم آغاز کنیم این صحنه های جذاب از شهر لس آنجلس رو یک بار دیگه با هم مرور بکنیم. توش نکته زیاد بود. این خانومم که گفت آقای پلیس شما چرا برمیگردی نگاه میکنی؟ حفظ مسئول امنیت ناموس. به هر حال شهر زیبایی است واقعا. این تصاویر پر از نکته است. بشینید سر فرصت یکشون رو تماشا کنید. سری بزنیم به شب گذشته. میزبان شاهین بود. اعظم، فرشید و عرفان میهمانانش بودن. به خیلی دیگه شنیدم دعوتان که عرفان که عشق منه. عشق خودم. دیشب شب جالبی بود. بچه‌هام خیلی کول و خیلی بچه‌های خوبی هن. حالا خارج از رقابت و غذا پختن و ایناش بخوایم در نظر بگیریم به نظرم خیلی خوش گذشت. ببین بچه‌ها که همه باحال بودن، خیلی عشق کردیم. عرفان، فرشید، اعظم که جای خودش خیلی عالی و من که خودم راضی بودم. حالا امیدوارم بچه‌ها هم راضی باشن. منم راضی بودم. آریگوتا گوزامش. شب میزبانی شاهین با این نوشیدنی آغاز شد. اولش مطمئن نبودم که چجوری همه کمیستری با هم داشته باشیم یا نه، ولی داشتیم. خودمون خیلی خندیدیم. خب میدونستم فرشید کلا پای خنده است و باحال. شاهینم باش بیشتر از هم صحبت شده بودم این ور اون ور. اعظم هم همینجور. ولی همه هیچ وقت نشسته بودیم که جای چیل 4 نفری صحبت بتونیم بکنیم. من خیلی خوشحال شدم که عرفان رو دیدم چون من تنها کسی که میشناختم از قدیم عرفان بود که خیلی هم دوستش دارم. واقعا یکی از عزیزترین هنرمندای ماست. همیشه بهش میگم دلم میخواستی برادر کوچولو داشتم مثل تو. خیلی خوشحال شدم عرفان اونجا بود. بعد شاهین نجفی رو من تا حالا تو جای مختلف بودیم با هم دیگه ولی با هم معاشرت اونجوری نکرده بودیم. برای همین خوشحال شدم فرصت شد که با شاهین نجفی هم آشنا بشم. بعدش هم فرشید که اصلا با اون لباسی که اومده بود اصلا انقدر ماها از خنده مردیم که من برای شماره 10 به اون به خاطر لباسش میدم. البته به فرشید نباید نمره میدادین. فرشید رو همینجوری میدیدید باهاش آشنا میشدین. پیش خوراک شاهین میرزا قاسمی بود. الان بچه‌ها دارن میرزا قاسمی میزنن. خیلی شیک و مجلسی. خوراک اصل کاری سبزی پلو با ماهی بود. اونم کیتو. میرزا قاسمیش هم کیتو بود. بعد کیک موز قرار بود دسرمون باشه شد تیرامیسو. اونم تو این فرم. اتفاق عجیب شب گذشته این بود که یه دفعه دسر اومد و دیدیم اون دسری که تو منو بود نیست. آقا دسر تو منو یه چیز دیگه بود و عجیب‌تر اون که دسری آورد که من قراره امروز بپزم و از قبل توی منوم بوده. اونو که نمیدونست. اولش هم متوجه نشدم، یعنی حالا خیلی بهش دقت نکردم و بعد اومد داشتم میخوردم و گفتم چرا این کیک موز نیست؟ چرا من تیرامیسو دارم میخورم؟ اینش عجیب بود. کیک موز نه نبود. کی اینو بهت گفت؟ ما دنبال این موزه میگشتیم. موز نبود توی دسرمون. یهو دیدیم تیرامیسوه. کیک موز به دوباره شدت داستانای چیز داره. ضدیت داره با ماهی. نه بابا. رفتم نگاه کردم دیدم دقیقاً به جای
کیک موز باید ترامیسو بدم. همون تحقیقات همیشه کجا رو نگاه کرد؟ آقا میشه شما وکیل من بشین؟ خیلی خوب چیز میکنید. دقیقاً میگی کجاست؟ شما هر چیزی رو که مشکلی چیزی داری شما بهشون بگو، ایشون یه تحقیقی در میاره براش. فکر میکنم دیشب به خود شاهینم تا حدودی آره خوش گذشت، ولی فکر میکنم یه خورده استرس داشت و برای همین خب این استرس باعث میشه که دیگه یه جایی خستت کنه و بخوای که دیگه تموم شه. استرس داشت یه مقدار دیگه. به هر حال من تا حالا 3-4 تا چیز با هم دیگه کار نکرده بودم. به هر حال بخواد قضاوت بشی ته مغزت یه استرسی هستی. آره این حس رو گاهی ازش گرفتم، ولی به نظرم خصوصا با اون اینترتینمنت آخرش خیلی خوب جمع شد. اینترتینمنت آخر موزیک الکتریک با دیجی خود شاهین بود که برای نخستین بار انجام میداد این کارو جلوی دوربین ها. به تازگی خودش مشغول این کار شده. اینجوری شد. بعد من گفتم نور رو کم کنین، کسی گوش نکرد. من میخواستم برم تو خلص خودم رو رها کنم. یه ذره به قولی آکورد، یه ذره عجیب بود، چون معمولا وقتی دیجی هست همه انقدر دور و چراغ بالا سر آدم نیست، هم حداقل کلی آدم وسطن دیگه، 4 نفری وایساده اونجا با لباس سامورایی. همینو میگم. اینم موزیک الکترونیکی، جایی اصلا نیستیم چیکار بکنیم. ولی فرشید خوبه ها، با فرشید بعد بریم من کلابینگ. اونجا انقدر خسته بودم، یعنی به زور رقصیدیم. یعنی چون موسیقی الکترونیک باید یه فضایی باشه که آدم دلش بخواد برقصه. شما دلت نمیخواست؟ نه دیگه، با این نور کی دلش میخواد؟ بعد ماها من یک قیافه این فرشید رو میدیدم با این کلاه اون کفشاش، اصلا خیلی بامزه بود. ولی دمش گرم، خیلی کار باحالی که انجام داده بود. خود شاهین هم اومد وسط و دیگه رفتیم برای قهرمانی. خیلی خوب جمع شد، فرشید خودش هم خیلی خوشحال بود چون به هر حال یه کاری رو هم برای ما پخش کرد، هم فکر می‌کنم حالا برای اولین بار داره از من و تو پخش میشه. حال کردیم دیگه. غذا خوشمزه بود، هم غذا خوشمزه، پیش غذا و البته با یه سری نکاتی که داشت، اون نکات ریزی که مجبور شدم پوینت کم کنم، ولی باقیش خوب بود. خب خوبه که خوش به گذشته. شاهین شماره 7 میدم. در دنیای واقعی نمره همه فکر کنم 10، ولی دیگه رقابت دیگه. یعنی واقعیتش اگه من خواستم به شاهین مثلا نمره بدم، خب هیچ وقت 7 نمیدم که، ولی خب به خاطر اون غذاها و اون نکات ریزی که تو جزئیات، خب جزئیات هم مهمه دیگه، میگن خدا در جزئیات است. بله. و اون نکاتی که حالا بهش اشاره با توجه به رقابتی که هست، آره فکر میکنم که نمره خوبی دادم بهش. دستت درد نکنه. رو هم رفته فکر می‌کنم اگه شب اول من بودم شاید توی چیزایی بهتر میزبانی میکردم، مثلا خود غذا و حواسم به جزئیات باشه و اینا. امشب نمره 8 رو میدم به شاهین. دلیلی که هم 2 نمره کم کردم این بود که خب خیلی اتفاق افتاد. رسیدیم مثلا میوه رو آورد برامون، بشقابی نداشتیم که بخوریم. منم دلم آلبالو می‌خواست، مجبور شدم آلبالو رو بخورم، هستا رو تو دستم نگه دارم 3 ساعت. 3 ساعت میگفتی بشقاب بیاره. خب عرفان بعد سر میزم غذا رو که آورد، مین دیش رو که آورد، غذای اصلی و قاشق شنگال باز نبود. بعد ماهیش یه ذره خوش شده بود برای من. دسرم که خب دسرش در اصل تیرامیسو نبود حقیقتا. و دیشب فهمیدم که رقیبی اصلی من شاهین نبوده برای این قضیه و فکر میکنم که اعظم باشه بیشتر. او در این من حد امشب به شاهین جون نمره 8 میدم. اول میخواستم 7 بدم، بعد دلم نیومد 8ش کردم. حالا شماره که کم کردم یکی به این دلیل که البته خودش هم دمش گرم گفت که برای سبزی پلوش لیلی کمکش کرده بود، لیلی سبزی‌ها رو آماده کرده بود. یه شماره به خاطر اون کم کردم، یه شماره هم به خاطر دسرش، چون قرار بود یه دسر کیک موز باشه که ترامیسو اومد و من احساس کردم این ترامیسو رو خودش درست نکرده بود. چرا؟ قشنگ رد 50 رو تیرامیسو بود. ببین در مجموع به نظر خودم خوب بود. من تلاش خودم کردم. تیرامیسو زیاد جالب نشده بود، ولی مثل اینکه زیاد نگرش داشته بودم، خامم زیاد زده بودم و من واقعا نمیدونستم. ولی در مجموع خیلی باحال بود. فکر میکنم اعظم و عرفان 10 بدن، فرشید 9 بده. اشتباه میکنی. کاملا اشتباه کردی. 2 8 16 تا 7 و 23 امتیاز سهم شاهین در شب میزبانی منزلشو که باید ببینیم بقیه رقبا چند میگیرن. رقبا اگه بهش اسمش گذاشت. درباره آشپزی خودم امروز باید بگم که یه خورده
باید سعی کنم که ارگنایز کنم، یعنی دارم فکر میکنم که چون باید هر چه زودتر شروع کنم و زودتر دوست دارم که با این دوربین خداحافظی کنم که بتونم برم تو آشپزخونه و حالا چیزایی که خورد کردنیه خورد کنم یا جدا کنم، یه خورده آماده بشم که وقتی دوربین اومد بتونم سریعتر انجام بدم. باشه فرشید جون، مشکلی نداره، ما هم نمیخوایم ما الان این دوربین رو خاموش میکنیم، بفرما. این دوربین خاموش. ولی اینجوری هم که نمیشه که. بذار یکی دوربین رو روشن کنیم. من عالی شد. نمیدونم فرشید دقیقاً میخواد چی برای ما درست بکنه. خب میدونم که گیلکیه، امکان داره یه چیز گیلکی درست کنه، نمیدونم. با شناختی که فرشید دارم و میدونم سال اروپا زندگی کرده، فکر نمی‌کنم غذا ایرانی درست کنه. فکر می‌کنم یه غذای اروپایی داره درست میکنه. دیگه ببینیم دیگه. بهشم بیشتر میاد. یعنی تصوری که ازش دارم اینه که مثلا غذای خارجی بیشتر درست کنه به خاطر کاراکترش جوری که هست. کاراکترش چه جوریه؟ من فکر کنم از جهت بد بودن فقط باید امیدم به فرشید بشه اون از من عقب بمونه، وگرنه میدونم ازم خیلی خوبه. عرفانم غذابازه. امیدم به فرشید دیگه، فرشیدو بزنم سوم بشم. باز آخر نشدی. تفلک فرشید. دوستان خوراک اصل کاری پاستای قارچ وحشی با مرغه. فرشید میخواد بپزه. حالا چرا وحشی؟ چرا رام اهلی نه؟ خب چندین مدل قارچ وحشی رو با هم قاطی کردم دعواشون نشه که الان یه بخش دیگهش رو خورد کردم، اینم اضافه میکنم. قارچه وحشی رو اینا هم هست که باید اضافه کنم. جونم شاین. به خدا همه رفته دنبال اسم پاستای قارچ وحشی با مرغ. بده؟ خوب نی؟ حالا من اینو حالا میتونم چیز کنم. حالا منتظرم ببینم این پاستای قارچ وحشی چیه. همون وحشی چرا؟ به قارچ وحشی که من عاشق قارچم، مرغم خیلی دوست دارم، ولی من تا حالا پاستایی که هم توش قارچ داشته باشه هم مرغ داشته باشه نخوردم. برای همین به نظر میاد تمش داره ایتالیایی میره. دیگه ببینیم دیگه. تا اینجا که پاستا داشتیم. من سال 89 از ایران خارج شدم. عید 89 از ایران خارج شدم و رفتم پراگ. خب پراگ رادیو فردا یه آفری بهم داده بود، البته خیلی سیکرت به خاطر اینکه نباید کسی میفهمید و منم خیلی سیکرت خارج شدم، یعنی عملا که به کسی چیزی نگفتم غیر از مثلا خانواده درجه 1 و خیلی دوستان نزدیک. اونام که باید میدونستن دیگه. و دیگه خارج شدم رفتم رادیو فردا در پراگ و نزدیک 14 سال من در پراگ بودم و خب وقتی به رادیو فردا رسیدم تا کمتر از 2 ماه من برنامه رادیو پس فردا رو شروع کردم که خب خیلی برنامه موفقی شد همونطور دوره خودش، که اون برنامه هم حدود 6 سالی ادامه داشت. 1000 تا اپیزود رادیو پس فردا ساختم و بعد اون برنامه تموم شد و بعد برنامه‌های دیگه با اسمای دیگه، ایستگاه پنجشنبه، ایستگاه فردا و اینها که تقریبا همون قالب رو داشت، تقریبا طنز سیاسی بود و به صورت زنده اجرا میشد تا پارسال دیگه. خلاصه ببین من میدونی ماجرام چیه، من 2 تا کار با هم نمیتونم بکنم. الان چیکار کنیم؟ مثلا اینه، من تک بعدی ام، تک وجهی ام، یعنی یک کاری رو میکنم همون کار رو باید انجام بدم، یه کار دیگه باش اضافه انجام بدم قاطی میشم. یعنی یا باید بگی یا باید بپذی. هم بخوام اینو هم بزنم غذامو درست کنم، هم بخوام راجع به حالا خودم بیشتر حرف بزنم، یه جاهایی دیگه ذهنم میره. ای بابا شاهین در قابل من رو درست تشخیص نمیداد، فرشیدم 2 کارو با هم بکنه قاطی میکنه. ما چیکار خلاصه کنیم؟ تا پارسال بودن، تا 5-6 ماه پیش من در رادیو فردا بودم و بعد با رسانه محترم فردا خدافظی کردم و اومدم الی لس آنجلس. خب سالها بود دوست داشتم بیام، هم خودم هم خانومم. با همسرم توی پراگ آشنا شدیم حدود 8 سال پیش به به. و الانم یک دختر 4 ساله داریم. زنده باشه. و داریم در لس آنجلس زندگی میکنیم. لس آنجلس یک جایی بود که چندین سال بود بهش فکر میکردیم. یکی از دلایلش خب آب و هواش بود که خب خیلی دوست داشتیم،
جفتمون و کلا دوست داشتیم که یک به قول معروف یک قدم دیگری برداریم در زندگی و حالا از اروپا هم خسته شده بودم خودم هم خانومم، با اینکه خانومم اروپاییه، خانوم من اهل اسلواکیه بله. و دخترم هم الان 3 زبون حرف میزنه دیگه، یعنی هم فارسی چون من فقط باش فارسی حرف میزنم، خانومم فقط اسلواک باش حرف میزنه و خب انگلیسی هم که ما با هم توی خونه انگلیسی صحبت میکنیم. پس پیوندهای فرهنگی و با اسلواکی محکم شده. خب بذار من تقلب کنم که الان باید چیکار کنم. از رو میخونی؟ میخوای من بخونم تو انجام بده. میگه ساوس پاستای قارچ وحشی، نمیدونم حالا چه قارچایی داره استفاده میکنه ولی خوردن پاستای مشابهشو و کلا قارچ وحشی خیلی دوست دارم. مرغشو بستگی داره چجوریه دیگه، احتمالاً سینه مرغ استفاده میکنه نمیدونم و اون خیلی قسمتی مهمیه که خیلی راحته که سینه مرغ خوش بشه. من کلا مرغ دوست ندارم، اصولا رون دوست دارم. سینه تو اینجور غذاها باحاله ولی همون باید جوسی بمونه دیگه، زیادی خشکش نکنه، زیاد نپزتش. مرغ که امیدوارم سینه مرغ استفاده کنم. من پاستا دوست دارم. قارچ وحشی هم، حالا این چه قارچ وحشیه، ما قارچ جادویی شنیده بودیم، قارچ وحشی دیگه حالا ماجیک ماشروم. حالا ندی احتمالاً چیز میدونم چی میگه، از این قارچایی که یکم شکل مکلش فرق میکنه، قهوه‌ای ماننده. بله کاملا درست. من دوست دارم، من مشکل اوکی ام با پاستا. شاهین ممکنه که چون دیشب من سر به سرش گذاشتم اذیتش کردم، احتمالاً شاهین یه ذره بخواد اونم منو اذیت کنه که اشکال نداره. نه الان پیشش بودم و گفت من اوکی ام. عرفان و اعظم امیدوارم که دوست داشته باشن. من اول می‌خواستم پاستای قارچ خالی بدم، بعد دیدم که خورده سبک میشه، یعنی حس میکنم انگار یه پروتئینی نیازه، برای همین اون مرغ رو اضافه کردم که حالا اون موقع موقعی که میخوام سرو کنم آماده میکنم. سوا. و امیدوارم که تو سسمون نمیپزه، دوست داشته باشن. خب حالا سموکت پاپریکا یه ذره میریزیم. خب تو غذای ایتالیایی درست کردن چندین تا چیز خیلی مهمه برام. یکیش که پاستاشو به اندازه پخته باشه، زیادی خام نباشه، زیادی هم پخته نباشه. بعدش قارچ هم از اون سبزیجاتاست که واقعا باید خوب بپزیش، مثل بادمجون، تا اینکه طعمش بزنه بیرون. چه کارا؟ بعدش سسش مطمئن نیستم چی هست دیگه، کنجکاوم ببینم چه سوسی میخواد برای ما درست کنه با این. همین قارچه میشه فکر کنم سوسی که استفاده کنه احتمالاً سس سفیده که با سیر و خامه درست میشه، با از چیزایی که میبینم توی پاستا. اونم باز خیلی مهمه که اسید حتما داشته باشه چون خیلی غلیظه و خیلی زود میتونه خیلی غلیظ سیر باشه. بعضیا دوست دارن اول میخوری ولی بعد چند تا قاشق دلتو میزنه و مهمه که بالانس غذا بمونه بین چربی و نمک و اسید و چیزای اینجوری که هی اشتها آدم باز بمونه بتونی بیشتر بخوری، کور نشه. ببینم. به فرشید نزن اون لبه دیگه، فرشید جانم نزن آقا. خب سسم دیگه آماده است الان دیگه، همینجا میذارم زیرش خاموش میکنم تا خنک شه و وقتی که مهمونا اومدن بعد از پیش غذا، وقتی که نشستن منتظر غذای اصلی هستن، من فقط یه 10 دقیقه 15 دقیقه کار دارم که بیام پاستا رو بذارم توی آب بریزم و به این خامه اضافه کنم و اینا رو مخلوط کنم و همزمان مرغم درست میکنم و میذارم روش و سرو میکنم. نصف کارات موند که فرشید، این همه کارا رو بعداً قرار انجام بدی، الان فقط یه قارچ سرخ کردیم ما، اینطور که نمیشود. آها دوستان، دسرمون تیرامیسوه، همون دسری که دیشب شاهین دقیقه 90 عوض کرد. بیا دسر تیرامیسو الان مقایسه میشه، ای خدا داستان میشه. شاهین جان قراره که فکر می‌کنم یه درسی توی تهیه تیرامیسو امشب بگیری از آقای فرشید خان. اگه هم نه که جفتم به خودتون درس رو به جفتتون میدم بعد. ولی تیرامیسو باز انتخاب خیلی خوبیه، دسری که همه دوست دارن. من ندیدم کسی تیرامیسو دوست نداشته باشه. تهیه‌اش هم آسونه، فقط نباید خرابش کنی. بله سپاسگزارم از توضیحات. داریم تخم مرغ. من اگه بخوام تیرامیسوی خودم رو با تیرامیسوی دیشب مقایسه بکنم، به نظرم تیرامیسوی من رو بیشتر دوست خواهم داشت، ولی حالا ببینیم، شاید هم نه، چون اون تیرامیسوی دیشب تیرامیسوش یه مقدار سفت بود. نمیدونم حالا توی
مثلا توی فریزر گذاشته بود احتمالاً و برای همین. ولی این تیرامیسو خیلی لطیفه، نرمه. فرشید زرداتو چرا بطری سوا نمی‌کنی؟ دست بشورم. دستو بشور. با بطری سوا کردی زرده میذاری تیرامیسو چی شده؟ خدای تیرامیسو. ببین امشب من دارم اینو میگم، امشب این یک گیری به شاهین بده، اینو بذاره جلوش، این خط، این نشون بهش میگه شاهین این شد تیرامیسو، نه اون چیزی که دیشب به ما الان گرفتن. مردم. ولی خیلی کار داره میخواد برای ما تیرامیسو درست. ببین من از فرشید میترسم. این اگر چیز باشه این فرشیده که میبره. عالی بود. کبود شدم. خب فرشید از الان چیکار میکنیم؟ برای امشب من یک سرگرمی باحال انتخاب کردم، امیدوارم که خوششون بیاد، فکر کنم بامزه باشه. حالا اول نوشیدنی میدم بهشون و بعد از نوشیدنی میخوام چند تا صحنه، حالا با توجه به اینکه امشب شب ایتالیایی و شب سیسیلیه، یه چند تا سکانس از فیلم پدرخوانده رو انتخاب کردم و یه سری جملات براش نوشتم که با بچه‌ها به اتفاق دوبلش کنیم. تمام. منم بازی میکنم. من عاشق دوبله کردم. فکر کنم بامزه بشه. فرشید این دو موتور است، تو از یه موتورش داری بهره میبری. 2 تا پره باید داشته باشه. این یه پر است. چرا؟ حدود 5 دقیقه این نیاز داره که میکس بشه. 5 دقیقه اونم با یه پره. خب 2 پرهش میگه 2 دقیقه و نیم میزدیم. این اومدیم بیرون همینجوری بی دلیل. خانم ها آقایان برمیگردیم با ادامه شب، جایی که فرشید عزیز رفته بود سراغ تیرامیسو، داشت تیرامیسو درست میکرد. بیاین تو. آی کارگردان. این دیگه almost done تقریبا تمومه. و من این پودر کاکائو رو که بزنم روش دیگه میره توی یخچال و دیگه باید بمونه تا وقتی که میخوایم سروش کنیم بعد از غذا. آقا این پودر کاکائو به هر چی بزنی دوباره یه پودر کاکائو در میاریم و او چه ریز، چه مینیاتوری، چه جلب، چه جذاب. بعد من این دورش هم تمیز کنم که قشنگ بشه، که برداره بره. روش یه سلفون میکشم و میذاریم یخچال. میخوای من یه انگوش بزنم ببینیم طعمش چجوریه قبل از اینکه بذاری یخچال؟ چون الان من انگوش بزنم میشه صافش کرد، بعدن انگوش بزنم نمیشه. دوستان تریپ امشب مهمانی سیسیلی هستش، شام در قلب سیسیل. اینجوریه. تم شبش باحاله. خوبه؟ تمش باحاله. اینم به خاطر اون رگ گیلکی که داره، چون این گیلک ها همه عشق سیسیلن. ما ناخودآگاه رابطه عاطفی داریم باشون. این باحاله. بچه تیپی من امشب بزنم. تمام. تم امشب من ایتالیایی سیسیلی، گفتم. شام در قلب سیسیل. گفتم. چون خودم غذای ایتالیایی خیلی دوست دارم، خودم کشور ایتالیا رو دوست دارم، به سیسیل سفر کردم. خوبه؟ و خب غذا هم پاستا سیسیل و همینطور پیش غذا و دسرمون ایتالیاییه. به همین خاطر این تم انتخاب کردم. عالی کار کردی برادر. خیلی دوست دارم، چون فکر کنم چیز باحاله. هم یه ذره فاز مافیایی داره، همه حال میکنن. هم تهیه‌اش هم راحت تره دیگه، نباید خیلی لباس عجیب غریبی پیدا کنی. هر کی استایل خودش با برداشت خودش میاد. یه کت شلوار یه بندیلک کارو در میاره. کی از سیسیلی خوشش نمیاد؟ خیلی هم اتفاقا به شخصیتش میخوره. الان که فکرشو میکنم اون چیزی که دیشب دیدم ازش، از شخصیتش، از گرمیش و از شوخی کردنش و اینا بهش میاد که حتی میتونست ایتالیایی باشه. خب خیلی فرهنگ ایرانی و ایتالیایی نزدیک به هم، مثل اسپانیش هم همینطور، ولی به شخصیتش میخوره. اصلا برو که بریم، میخوام برم خونش. تموم شد و رفت. خب دوستان پیش خوراکمون سالاد لبو و راکولاه. لبو که لبو راکولا، این سبزی دوکتیتاست. سالاد لبو و راکولا؟ بله بله بله. خدایا نگاه کن، یه رفتی اسمش معلوم نیست. راکولا چیه بیری؟ این سبزی ها هست شاهین.
پیش غذای امروز من سالاد راکولا و لبو هست لبو. که البته خب فقط راکولا نیست، چون راکولا به تنهایی تلخ میکنه سالادو. یه میکسی از سبزیجات که نمیشه گفت، ولی یه میکسی از کاهوهای مختلفه با لبو، گردو، لیمو، روغن زیتون، به میزان یادم رفت لازم. بذارم اینجا، روغن زیتون، بالزامیک، سرکه رد واین وینگر، سرکه شراب قرمز، ماسترد، نمک فلفل و سبزیجات خشک ایتالیایی و جعفری که اینها رو من الان فقط سسش رو آماده میکنم، میذارم یخچال و وقتی که میخوام سرو کنم توی ظرف هر کسی، برای هر کس سالاد و لبو و گردو رو میذارم. یه دونه دیگه هم یادم رفت، اونم پنیر بز گوت چیز، پنیر بز که اینم در نیا نهایت میاد. اینم گوت چیزه که بعد اضافه بکنم. من عاشق لبو هم و راکولا. من خودم چون خیلی اتفاقا سالاد درست میکنم هم با لبو هم با راکولا، ولی با پنیر بزم بهش اضافه میکنم، خیلی دوست دارم. فقط برای من مهمه این لبوش پخته باشه. 2 تا آیتم اسیدی داریم، یکیش همین آب لیموه و یکیش هم رد واین وینگره و بعد مستارد یا خردل رو اضافه میکنیم. سیرم راستی هست که من اینجا آماده کردم که این سیرم میریزم. رد واین چقدر وینگر، تمیزه، کمی بالزامیک میریزه. سالاد لبو و راکولا میشناسم، غذای ساده و سالم خوبیه، به نظرم برای پیش غذا میتونه خوب باشه. خب ساده است خیلی، ولی خوبه، آدم خیلی سیر نمیکنه قبل غذا، خوبه به نظرم، یعنی اشتها رو باز میکنه در اصل، چون احتمالاً آب لیموی سرکه هم داره، اون اسیدش خوبه که اشتها آوره، باز میکنه معده رو. اینم روغن زیتون، روغن زیتون به چه شود. و خردل خیلی کم، برای اینکه آقا این خردله یا خردله؟ ما نفهمیدیم آخر. روغن زیتون و این اسیدیا با هم دیگه میکس بشن. قاطیشه. نمک، اینم فلفل. فلفل، هیچ این سبزیجات خشک ایتالیایی، سبزیجات خشک ایتالیایی هم اضافه میکنی. اون گوشه‌شو باید بگیری بریزی. فرشید بعدش سبزیجات خیس وطنی هم اضافه کن. البته جعفری جهان شموله که یه بوی خوبی بهشون میده. عطر میده، عطر. کمی هم جعفری از جعفریای خود خورد شده تر اضافه میکنم. حالا یه تیکه های گنده هم توش باشه. چقدر ظرافت، ولی چقدر نداره. دقت، سالاد دیگه چقدر همت. و سیر. به به، سیرم خورد کردیم توش. چه مایه سوسی داره درست میکنه. با انگشت میگیریم میکشیم بیرون. خب همه رو ریختم. بالزامیک آخر سره و همین. اینم یه ظرف حالا دردار پیدا کردم، میتونید مثلا شیشه مربایی چیزی باشه که بتونید درش رو ببندین. من نذاشتم که بشه این رو. آقا اینو درش میبندین، انقدر میزنین. لبو رو سالاد میکنن مگه؟ لبو مال ما لبو دریا میفروختیم، این لبو چجوری به سالاد خب خوب میشه شاهین. چیزی خب خیلی شاید ساده باشه، خراب کردنش کار سختیه، ولی بیشترش هم مقدار درسینگیه که حالا من نمیدونم، باز با آب لیمو احتمالاً فکر کنم با سرکه وینیگرت درست بکنه. سسش زیادی باشه زیادی ترش میشه، کم هم باشه ذره بی‌مزه است. اون شیرینی لبو بعد کاور کنه که با براکولا میکس میشه، اون به نظر مهم‌تره. وسطش رو باید بگیریم دستمون که این ور اونور نشه. ذره بچشم. فرشید تیشرتت چه خوش رنگه. شاده، آدم شاد میشه میبینتت. نکنی اون تو دوباره اونو. خوبه؟ به به. آها یه چیزی یادم رفت، اونم عسله. عسل دوستان با زحمت تهیه خیلی میشه. کم عسل میزنیم بهش هزاران که زنبور باید بشینن زور بزنن ساعتها. یه خورده شیرینی هم بهمون بده. یه 20 میلی لیتر عسل شاید پس دادن.
الان شما دبه عسل خریدی، میدونی چند تا زنبور چند روز نشستن به خودشون فشار من نمیدونم اصلا الان نگاه میکنم حالا بد شد. لبو رو مگه سالاد میگه لبو شیرینه. شاید خوب میشه. راکولا چیه؟ این سبزیه دیگه، نوکش تیزه. ما اینجا بهش میگیم راکت. لندن میگیم راکت. عرض میکردم خدمتتون یه دبه عسل خریدی، اون زنبورای زیادی نشستن سرش زور زدن ها. این قدرشو بدونید. واقعا تنها ماده خوراکی هم هست که خراب نمیشه. به به. این سس آماده است. آقا آماده شد. این سس آماده است. سس رو میذارم توی یخچال، میرم آماده شم که مهمونا میرسن. تموم شد و رفت. منم حواسم به یخچال هست. چه یخچال با نمکی داری؟ از بیرون تو معلومه. دیگه نمیخواد وا کنیم ببینیم توش معجزه اتفاق افتاده یا نه. از بیرون میتونی بفهمی چقدر دست و بالت تنگه. خب فرشید رفت آماده شه. منیوی فرشید خیلی عالیه. شانس داره که ببره. مخصوصا اگه تمام این کاراشو درست انجام بده. من به خودم قول داده بودم از اول واقعا روی غذا فقط نمره بدم. من کارهای دیگر رو کاری ندارم چون واقعا کار میبره. چی اصلا؟ و اگه همه این کاراشو درست انجام بده خیلی چانس این بالاست که ببره. چشم اعظم جون. تو رو خدا یه کار بد بکنه من یه شماره اقلا کم بکنم. دوست داری برنده شی یا شیطونا؟ ای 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 ای. بذار ببینیم چیکار میکنه امشب. ترامیسوی نقطه ضعفشه به نظر من. چرا؟ اون بالا خب دهن پر کنه، لبو، راکولا، این میتونه مثلا با این ترتیب تهرانی‌ها رو تحت تاثیر قرار، ولی ما رو نمیتونه. لبو من آقا به ما چیکار داری تو؟ این وسطی پاستای قارچ وحشیش به نظر من چیزشه دیگه، اگر خوب درست بکنه. ما با لبو تحت تاثیر قرار میگیریم. نسبت به منیو که الان میبینم و شناختی که از فرشید دارم، منیو پتانسیلش رو داره که ببره، چون غذای ایتالیایی کلا چیزی که همه دوست دارن. از اون نظر فکر کنم نگران باشیم که خوشش نیاد. بعد غذا هم تهیه‌اش هم خیلی پیچیده نیست، برای هم میتونه تمرکز بکنه که رو کیفیت و رو مزه و حالا دکورش و اینجور چیزا که هم خوبش بیاد، میتونه نمره خیلی خوبی بگیره ازش. طراحی بشقاب مهمانان. خب این همونطور که میدونید بیرون خونه است. نمیدونم ما چه اصراری داریم اینو نشون بدیم. اینا اناره. اینا خوب آدم نشون بده. او جلوه‌ای ویژه رو دیدین؟ از انار اینجوری کردیم رفتیم رو در. فرشید آماده شد تریپ. فرشید این که بیشتر شبیه یکی از اعضای بند بومرانی تا سیسیلی. مهمونام هم به دلیل زیغ وقت همه مهمانان رو با هم آوردیم. دست جمعی هم سفید پوشیدن. به به. اعظم جون واقعا مثل دختر و خانمای سیسیلی شده. فرشید پشت تپیرن زده بیرون. ای جان اینا همه از حیات من. چه کردی؟ یکیش مال شما. بغل کن دوستاتو. واو اینو نگاه کن. وقتی رسیدیم تا اومدیم در بزنیم، در خودش باز شد، اومدیم تو فرش رو دیدیم. برخورد خیلی گرمی داشت، آماده بود همه چی. ستاپ نسبت به تمم قشنگ میخورد به تم غذایی و کلا چیز سیسیلی. و اتفاقا اعظم تمش فول سیسیلی بود، هم متوجه بشن اینا، ولی خیلی لباس طبیعی زنای اونجا بود. خیلی حال کردم. بفرما کجا؟ خب کجا بشیم؟ همینجا اوکیه؟ هر جا اوکی ها. شاهین جان شما اینور بشینید چون سایه است. یعنی اینجا تو آفتاب چجوری گرم هست. اینجا که چه سخت آخه. نه موردی نیست. موردی نیست. از لحاظ وضعیت نشستنی خورده اینجا مشکل داریم ولی میریم تو. اصلا مشکل نداریم. کجا مشکل داریم؟ من که چه خوشگل. دختر سیسیلی دختر قشنگ سیسیلی می‌بینی؟ خود جنس. هرچی هی تو کمدم رفتم گفتم هندی سیسیلی یکیه دیگه. یه دامن هندی و سیسیلی یکیه اعظم جون. شاهین هم که خود گادفادره. این هم که کشکنشه. من به نظرم بهتر از همه تیپ رعایت کرد. عالی کار کرد. منصفانه. نه اینکه بخوام مثلا راضیم. تبعیض قائل بشم. اصلا راضی هم ازت دیگه. خیلی جدی، خیلی فرق میکرد. اصلا تو یکی دقت میکردی. 3 و 4 و 5 هم خودتی. اصلا این تیپی بود که همه چیز رعایت شده بود. کفش، جوراب، ریزبینی داشت. عینک. ولی بقیه سیبیل. قشنگ 3-4 نمره کمتر بودن. حالا امشب که به من که قرار جایزه چیز میگن نمره بدیم. آره تو در دیشب مورد اون باید صحبت کن. دیشب تو نمرتو گرفتی تموم شد. الان چرا دنبال نمره‌ای؟ بچه‌ها من برم براتون نوشیدنی بیارم بعد. آره یه چیز خنک بیار. الان این
تفلک کتم آبو بزنین تا من بیام پروسکو. این گادفادر الان میپزه. الان میام حتی بعد تقصیر- تو یه نه نوشیدنی آره می‌ذاریم من تو. باید در بیارم. احترام پدرخوانده نره. آقا ترشی چرا سر میز بیرون؟ ببین این دیجی ست و اینا رو سریع یاد گرفتی. حالا دارم یاد میگیرم اون چون دیگه بعد ولی روشم دیگه. خیلی عالیه. از اون چیزاست که بعد خیلی وقت بذاری تو میدونی یا دست اتوماتیک استایل خودت بیاد. آره اون موقع ولی خودت یاد پیدا گرفتم. کنی. آره اونش چیزه. نوشیدنی اولی یه چیزی که خودم خیلی دوست دارم یه پروسکو ایتالیاییه که هم خنکه هم خیلی مزه خشکی داره و برای یه چیزی که با پیش غذا یا پنیر که میخوری خیلی خوشمزه است. خب به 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 آقا به. سلامتی. سالو. خانم سلامتی. سالو. سالو. نوش جان. سالو. و بدین ترتیب شب میزبانی فرشید رسما آغاز میشه. دمشون رفتی که همون. اون گرمشه. اولین نوشیدنی که آورد یه نوشیدنی چیز دیگه. چی اسمش؟ پروسکو. سکت آلمانی تو چیز شامپاین ماننده. همون تو آمایا. چی بهش میگن؟ پروسکوه. آره یه چیزی شبیه اون آورد از این مزه ترش اینا میده زیادم خوشم نمیاد. همینطوری یه کوچولو خوردم جهت اینکه فقط به قول معروف همراهی کرده باشم. ولی نمره درخواست بگیم آقا قرار باشه چنین چیزی به نمره کار اضافه بکنه خیر. 0-0 در واقع. آره. تزیینی بود به نظر من. به نوشیدنی تو هم کسی نمره نداد. تندش هم خب بچه‌ها جونم بگو. خب سورپرایز امشب همین اول ماجراست. آفرین. الان می‌خوایم بریم قسمت سرگرمی قبل از هر چیز. جدی؟ نه بابا. اوکی. هنوز نیومده؟ غذا آماده نیست؟ چیز اون چیز اجازه راه همه فرار همه چی پیدا- آماده است. همه چی آماده است. اجازه هست از این 100% لطفاً از پنیر فقط از- چیز دیگه همین این یه خطری که وجود داره چون سرگرمی اول گذاشته آدم همینطوری ممکنه حدس بزنه که غذاشون آماده نبوده. همین دیگه. غذا سر نمیاد. غذا ولی من نمیخوام این پیش بینی. فقط اینو به عنوان یه غذا سوخته یه دور دیگه بپز. همین نون گذاشتم نون و پنیر رو اینا بزنید بله. خدا رو شکر من که میدونی کیتو هستم و نون نمیخورم. کیتو هستی بله. تو کی هستی؟ میگم که من کسی شاهین نیستم ولی تو چیکار کنیم تو کیتو هستی بعد یعنی راحت من همه چی میخورم. اصلا چی مشکل خوردی خودت. دیشب که کی تو الکی کلا الکی سرمون گفت؟ گذاشت. پسر خوب. بابا. تحقیقات فلان برنجی که آبشو برنجی که میگیری و دروغ دوباره هست. بهش آب میدی مگه گلگیه بهش دوباره آب میدی معلومه که کیتو دروغ نبود. محضه. یعنی اون معنی چیزی کلا که دروغ بود. ترامیسویی که تو خوردی 80% شکر بود. بیا دیدی گفتم. معنی دروغ. دیدی گفتم. حق با من بود یعنی. خب ولی با آرامش خوردی. تو مگه دکتر میری دکتر به دکتر بهت میگه چی داره بهت میزنه؟ تو آمپول قرار- که درسته، متوجه. میگه دیگه هدف شادی دکتر تو بود که شاد از خونه رفتی بیرون انجام با شد. نمره 10 امیدوارم. انجام شد. بعید میدونم. هفت داده بهت اون رو جای. مطمئن نیستم ولی وای مخصوصا هم برای تو شاین نون گذاشته چون دیروز بهش گفتی نون نخور نون آورده گذاشته که کیتوه بابا. یعنی این ایتالیاییه دی ایتالیایی‌ها ایتالیایی به هر حال اینو دارن یعنی مگه این اسپاگتی نون- من فقط نه، دو آردش دوست ایتالیاییه. سیسیله. سیسیل هم بری همینه همین به مگه خاطر یه خیلی مسابقه صحبت می‌کنی چیزی بخور. ویروسی نشیم. شماره کم کن. بچا درینک رو مگس میتونیم که ببریم هشت اگه هست. میدونم گرمه بیرون هر جور تو بگی ما طبق همون پیش این می‌ریم. پنیر و اینا رو هم میایم تو که همینجوری بزنیم تا بریم سراغ هر چی تو بگی ما نه نمیگیم ولی بعدا رو نمرت آره تو به ما بگو چه بکنیم ما ببین اینم دقت کنین عزیزان این که از ما هیچ سوال میکنیم بریم نریم ما در خطاهای تو نمیخوایم شریک بشیم ما تو میزبان گردن ما بعدا. ما نه شما تصمیم میزبانی. بگیر ما چی میهمانیم شما تصمیم بگیر ما تو رو فالو میکنیم بریم اصلا به، منتظر آلوها رو ببینم تو بریم. چی پلانی داره واسه ما. خب رفتیم تو. غذا داری تو نه داره نترس اصلا ایناست نترس. واقعیتش. نه اشکال تا کنم ببینیم به بدونیم کجا خودمو میرسیم. چیز نکنم نه دلمو بخور صاف حسابی مهمونا بدونم. کمک کنن همینا ببریم تو با خودمون. بیاریم ما بلند کنیم بیاریم چون دست نه تنهایی. میارم نه بابا بذار شما همه یه بفرمایید، من چیزی میارم. میتونیم بگیریم میتونی دستمون هر کی رو میتونیم بریم بریم دیگه. از بیا. نمرت کم کم می‌کنی؟ نه نمره کم به خاطر این کم نمی‌کنم من کم نمی‌کنم. اینا کم درست خودمون جوری میاریم دیگه. هممون بیا مال خودم بعد اینا اگر نه آب میشه پیتزا میشه. آره دقیقاً اینجا تو ببینم گرما آشپز بمونه. هنوز هست یا رفته؟ آشپز کاراشو کرد رفت خودش یخچال. یه معصومیتی تو نگاهشه دلمو یکم چیز کرد نرم یه کرد دستی بزنیم شاید گرفت. بریم این اومدیم بیرون همینجوری بی دلیل. خب برمیگردیم با ادامه شب جایی که مهمانا رفتن تو تا آمادهشن برای پیش خوراک دیگه. البته سرگرمی گفت اول فرشید. الان رفتن سرشون گرم شه. شما کی میای بگو
ها داری صحبت میکنه به تلفن. فرشید انقدر سرش گرم شد آره. کلاشو در آورد. کار مهم داشت، میخواست بگه عاشقه. چه از این مهمتر؟ بوس خداحافظش کن. بودو. با خانومش صحبت میکنه. تمام کار مهم. الان برد. الان برد. الان الان برد. بوس خداحافظ. خداحافظ. خب بچه‌ها سرگرمی امشب هنوز روزه. مربوط به حالا امروز و امشب مربوط به فیلم گادفادر. فیلم گادفادر رو دیدی؟ اوه، آره. همه دیدی؟ نه ولی من اونجوری ندیدم. هر سه تا. حالا مهم نیست. اوکی. یعنی باید خیلی یادت باشه که این نه اوکی. نه یک بخشی از فیلم گادفادر رو من انتخاب کردم. اوکی. قراره که و یک چیزایی نوشتم و قراره که به اتفاق ما این فیلم رو دوباره دوبله کنیم. اوه خیلی باحال. آقا تو صدا راسته کار خودشون نگاه کردی. الان میگم به منصفانه نیست ولی. آها من عینک بیا. میخوام بسید. آره خب چی شده شاهین؟ خدای منو ببخش. ببین فرشید با بحث سرگرمی امشب خیلی اذیت شد. چرا؟ یعنی من فکر کردم که خب این خیلی شجاعانه است که تو بیای سورپرایز تو چیزی که آخر برنامه باید نشون بدی و اول برنامه نشون بدی. من این مشکل بزرگی دارم که من فارسی نمیخونم. ای بابا. او سریعا متوجه شدیم که این بیچاره اعظم فارسی بلد نیست بخونه. چرا میخندی؟ در صورتی که این دیروز تو فرصت اینو داشتی که بفهمی نفر روبروی تو آقای فرشید. عالی بود. خب من ببینم شما چه کار میکنین بعد. بیا من The count in sole custody of their daughter Elizabeth. بچه ایده خوبی. When you're done, Mike's چی off. شده؟ متاسفانه من نتونستم شرکت کنم چون من از 4 سالگی این هندوستان بزرگ شدم. فارسی نمیتونم بخونم، یعنی میتونم بخونم ولی خیلی خیلی آهسته و اینجوری که برای برنامه ریزی که کرده بود بعد خیلی سریع میخوندی. من نتونستم شرکت کنم ولی بچه ها انقدر عالی این قسمت رو اجرا کردن که اصلا بی نظیر شد. خیلی ببینم. بامزه شد. کو؟ خره بعد نقش شدم تو قرمه سبزی جانم مکشی کریختم شد ماره با قرمه سبزی. گوش من حاله بدم بهم امتیاز بدم من حالست من باختم دون کورلئونه بعدم باختم. باش تو خودت جمع کن. آقا یکم بذار عقب‌تر بزن. یکم عقب‌تر بزن من نه اون بالایی بود بالایی بود. این چرا گیر میکنه جان تو؟ چیکار کنیم؟ چرا گیر میکنه؟ نمیدونم. این یه ضربه سامورایی اول زده به اعظم. این یه طرف. بعد از اونم که اومدیم دستگاه گیر میکرد. بعد شانسم بود. نشد که بشه. اینا نباید آره واقعا. حیف. اینا من بعد گفتم ازش دلم سوخت به خاطر اینکه بعد شانسم بود خیلی. آقا بیا رو لپتاپ بریم. لپتاپ بریم؟ چی کنیم این که اینجوریه؟ آره این مقداری نشد نسکه رو تلویزیون میخواست بندازه برای اون نمره کم نمیکنم ازش چون شاید اونجوری که میخواست پیاده نشد ولی ایدهش خیلی خفن بود و خیلی ایده فانی هم بود و متفاوت هم بود. ولی آره وصل نمیشد به تلویزیون مجبور شدیم از اون موبایل ببینیم. خره بعد نقش شدم تو قرمه سبزی جانم مکشی کریختم شد مربای سبزی و گوش من حالس بهم امتیاز بدم من حالس من باختم دون کورلئونه بعدم باختم. بس کن منو نگاه کن این چکبرینی که اینقدر آبگوره نگیری چیزی نشده که به همه میگی یه غذا ایتالیاییه به اسم قرمان و سبزیانو این که زر گریه کنی بگی باختم باشه خودتو جمع کن. باشه خودتو جمع کن سر جدتون یه روغن به این در 20 آب بزنید قابلمه غذا رو میبری میذاری وسط سفره میگی این غذا میرسه خانوادگی ما کل اوناست. نشد که بشه فکر کنم. در نیومد کار. بریم سراغ خورد و خوراک دوستان. این پیش خوراکمونه سالاد لبو با چیز راکولا. آره راکولا این سبزیجات که شبیه کاهوه ولی یه مقدار به تلخی میزنه و در لبو گوت چیز و گردو. شاهین رفت حسابی تو فکر. پنیر بوز پیش غذا. چی شد شاهین؟ ببینید یه موقع شما یه چیزی پیچیده است ممکنه از یاد ببریدش مثلا فلان فرمول ریاضی و یه موقع یه چیزی اونقدر ساده است مثل سایز در قاب. به قدر این سالاد ساده بود که اصلا یادم رفت. سالاد چی بود؟ سالاد راکولا؟ راکولا و لبو.
خوب نبود؟ این میخواد یه جوری گیر بده اصلا من نمی‌دونم ببین اصلا. به من اعتماد کن، هر چی تو قلبمه دارم میگم. این همش تعریف میکنه اما به شدت ریزبین و نکته بینه. کسی که هسته رو تو هوا میزنه کپک رو روی زمین. عالی گفتینو. پیش غذای امشب به نظرم خیلی خوب بود، بالانس بود. شاید سرکش یکم زیاد بود، یه کمی زیادی ترش شده بود، ولی بجا بود چون آماده میکرد که اشتها آور بود برای غذای اصلی که خب شاید یه ذره مثلا چربیش بیشتر بود، غلیظ‌تر بود، خوب بود که اشتها رو باز کنه. تمام. لبو تا حالا تو سالاد نخور. لبو همیشه برام لبو دم لب آب بله می‌فروخت. میفهمم ولی داغ. برای من خیلی برام چیزه جدیده که میخوام به یه لولی از نه لبو اصلا لبو توی سالاد حالا اگه لب آب بیشتر میطلبه میتونیم کاسامونو بعدين بریم لب استان بخوریم دیگه آره دو سینی میاریم. باید امتحان کنم. کیتو هم هست. این کیتو هم هست. واقعا. کیتو هم هست دیگه. من دیگه امتیاز کیتو رو گرفتم تموم شد. تمام شد رفت. خیال راحت شد. بعد از پول گذشت. به لبود علف چیز برگ چسبیده. پیش غذای امشب یه سالاد خیلی عالی بود که خودم اتفاقا تو خونه درست کنم، ولی خب به نوع خودم خیلی بسیار خوشمزه بود. از اون سالادایی که خودم خیلی دوست دارم، مخصوصا تابستونا درست کنم. قشنگ جذب جونت دیدی شد. من زندم و دیدم جایی با کلمه راکولا سالاد درست کنم. بعد رفتیم نشستیم اونجا دیدیم یه مش لبو گذاشته سرش هم یه چند تا علف ریخته. سالاد راکولا. دوست نداشتی مثلا اینکه لبو این چغندر قند تو به عنوان سالاد استفاده کردم. چای چغندر قند یه چیز دیگه است اصلا. یعنی فرق داره. لبو استفاده تو سالاد. خب اینا رو سر میز چرا نگفتی بهش؟ شاید هم گفته. ولی حالا دیگه یاد گرفتی دیگه لبو میزنی به سالادات شاین. جالبه آره بزن. ما خیلی میزنیم. من عجیبه اصلا من خیلی دوست دارم. لبو دیگه همون میدونی که چغندر قنده دیگه. گفت سر میز گفت. تو عرفان تو اروپا هم زندگی کردی؟ دهنش پره بعد موقع پرسیدی. اون طول میکشه تا خالی. وقتی خیلی کوچیک بودم فرانسه بودیم ولی وقت زیاد گذروندم تو اروپا. مثلا شده 2 ماه 3 ماه بمونم. بیشترم فرانسه بودم. چرخیدی و ازم تو اروپا زندگی کردی؟ من 7 سال مونتریال بودم که دیگه خیلی شد. من عشقم اینه که برم فرانسه اینقدر بر من ترسناک شده اصلا حاضر نیستم سفر برم. نه جنوبش راهی کوستال میشه آرومه. الان اوکی آره. اونجایی که من دوست دارم نزدیک ایتالیا و اسپانیا است. بین این توی ناحیه خیلی نه فعلا الان اونا امنه تا ببینیم تو 5 سال بین اسپانیا و ایتالیا فرانسه است. چقدر ایتالیا فاشیست شده. نه من دقیقاً عکسش دارم میگم. من الان دیگه ترسم از راستا نیست، ترسم از اسلام و چپاست. از اونا. بله ترس اساسی اونا. همین چند روز پیش فرانسه چقدر زیاد دارن میشن همینجوری دارن. خب اینجا هم تو 100,000 نفر اومدن تو خیابون تو فرانسه. 200,000 نفر توی لندن، یعنی اصلا تبدیل به موزل شده براش. بله. من گفتم فرانسه، شاهین خیلی شوکه شد، گفت فرانسه آخه اونجا خیلی وضع داره بد میشه. گفتم از چه لحاظ دارن ریسیست میشن؟ چون الان همه جا دارن به نظر من ریسیست میشن. ایتالیا رو نگاه کن اصلا انقدر ریسیست شدن. امریکا هم داره اینجوری میشه که شد دوران ترامپ. همه جا الان داره اینجوری میشه و شاهین گفتش که نه، به خاطر اینکه مسلمون داره زیاد میشه تو این کشورها، به خاطر این یه مشکلای خودشو داره به وجود میاره. ولی به نظر من اروپا سیستمشون یه جوریه که آدما تو ملتینگ پات نمیرن، قاطی نمیشن. میدونی مثلا فرانسه که آمریکا که میای اصلا هر کشوری میخوای باش. نسل جنریشن اول حس می‌کنی آمریکایی هستی، حس می‌کنی اینجا حق و حقوق داری، قاطی میشی با مردم. تو اروپا تو فرانسه میرن تو گتوهای خودشون. آلمان میرن تو محله خودشون. یعنی هر کسی قاطی نمیشن، اجازه نمیدن که نه رسما یه شکاف اجتماعی بسیار جدی تو اروپا داره اتفاق میفته که اگه مثلا تا چند سال دیگه تبدیل به یه فاجعه انسانی، جنگ داخلی هر چی بشه، من تعجب نمی‌کنم. شاهین داشت از یه نگاه دیگه میگفت. شاهین داشت میگه حالا به خاطر حالا یه سری مهاجرا و یه سری اتفاقی که افتاده توی اروپا توی این چند ساله، کلا محیط و جو اروپا رو خیلی عوض کرده و شاید آمریکا اونجوری نشده. اونجوری داشت نگاه می‌کرد. تو چند سال اینجایی الان آمریکایی؟ آمریکا زیر 2 سال.
و با توجه به اینکه اروپا هم زندگی کردی من اروپا بودم، کدوم انگلیس ترجیح بودم، میدی؟ کانادا بودم. کدوم ترجیح میدی؟ الان به نظرت فرق اصلا این بحث چیه؟ ترجیح نیست، بحث امنیته. امنیت که میگم نه امنیت جانی فلان اینا، نه امنیت چی پس؟ امنیت اقتصادی، امنیت زندگی، چشمانداز با آینده. یعنی میگی اینجا آمریکا بهتر؟ آه اصلا استابیلیتی کشور اصلا شوخیه. ما با یه امپراتوری رو بریم دیگه. من خیلی چیز از اروپا یاد گرفتم و مدیونشم، ولی اصلا واقعا غیر قابل مقایسه است. قشنگ تو در آمریکا معنای آزادی رو میتونی به درستی درک بکنی اگر بدونی واقعا با چی میخوای طرف بشی. صحبت از آزادی خیلی مفهوم پیچیده. تو آزادی هیچ کی بهت کار نداره، اما یه دفعه میری از اون بالا صعود میکنی. اینا هست. حالا بعداً الان جاش نیست. در این من برم مقال غذا رو نمیگم. بیارم دیگه. گرسنه این تو هم آره، لبا رو من نخوردی، من کردی. فکر کنم خیلی نه گرسنه اون چه چغندر قنده، چون قند داره نمیخوره. ببخشید نشد کتو بیاد. کتو بود. کیتو نمیدونم چیه. انتظار داری من روکولا رو بدونم چیه، بعد کیتو رو مثلا نمیدونم. ببین برای من خیلی کم بذار. کم آره ماشاءالله دست و دلبازی تو. باشه چشم کم. این داره غیر همه مثلا هم میگه نمیخواد که بخوری. همه آره، هم نمیخواد اوکی. بخوری. تمام خیلی نکن. کم میاد. نه لاکچری، بابا. منظورش این بود لاکچری باشه. آره غذا رو اضافه بذاری آره دیگه، لاکچریه. مرد خب میبینید اعظم جون داره تلاش میکنه پیش خوراکش رو تموم کنه. شاهین و عرفان تموم کردن. فرشیدم رفت تو آشپزخونه که غذای اصلی کاری رو بیاره، اما پیش از اون فرشید باید مرغاشو سرخ کنه و روی پستاش بذاره. خودش گفت بچه‌ها بیان سرخ میکنم. الان مرغو توی مواد خوابوند این ور اون ور کرد، پودر سوخاری هم بهش زد، پرت کرد تو مایتابه. قبل از غذای اصلی فاصله خیلی طولانی شد و تو این فاصله یه اتفاقی افتاد که من خودم نمیدونم چی شد. چی شد؟ چون اینجا بود که همه متوجه شدیم که فرشید یهویی استرسش رفت بالا. نمیرم برات. چی شده؟ نمیدونم این چرا جوش نمیاد. این از کی گذاشتم که جوش بیاد که ماکارونی رو این پاستا رو بریزم توش جوش نمیاد. قول نمیزنه. درشو باید بذاری چون پیش غذا رو که خوردیم انتظار داشتم صاف بعدش غذای اصلی بیاد، ولی یه فاصله نسبتا زیادی طول کشید. دلیلش هم نمیدونم چیه، ولی دیدم که فرشیدم یه استرسی داشت و حدس میزنم که تو آشپزخونه اتفاقی افتاده بود، ولی نفهمیدم چی بود. یه ذره استرس گرفتم به خاطر اینکه این گازم کوچیکه. 3 تا شعله میخوام همزمان و نمیشه دیگه. نصف این وره نصفش، الان نصف شعله رو اینه بعد نصفش رو اینه. خب اونم داره قول میزنه. اذیت شدی. در اینو ببندی زودتر جوش میادا. من فکر میکنم که فاصله بین پیش غذا و غذای اصلی طولانی بود. این نشون میداد که آشپز میخواست تهنشین شه. پارالل حرکت نکرده بوده. یعنی یه چیز رو اول درست کرده بوده تا یه جای درست اون گذاشته بوده، بقیه رو دیگه به امان خدا ول کرده بوده. نمیدونم چی شد ولی خیلی استرسش رفت بالا، ولی به هر صورت کارشو درست انجام داد. ما هم که داشتیم حال میکردیم با هم دیگه، اصلا نمیفهمیدیم، نشستیم داشتیم گپ میزدیم، بچه‌ها اصلا خیلی راحت بودیم، ولی دلم واسه اون سوخت که انقدر استرسش رفته بود بالا. دیگه پیش میاد دیگه تو میزبانی استرس فرشید هست. اصلا استرس بدی گرفته بود، خیلی استرس بدی بود و حتی من یه بار رفتم اینجوری آشپزخونه که ببینم مزه دهنش چی، یه سوال الکی کردم و فلان، دیدم نه. فرشید جون لیوان داری یه دونه؟ لیوان کافیه؟ آره نمیدونم، حالا غذا داشت میسوخت 2 بار. حتی من میتونم پیش بینی بکنم که این 2 بار غذا درست کرد. نه شاین همینه دیگه، باید توانایی همدیگه رو بفهمیم و بپذیریم. الان مشخص میشه که دیروز بچه‌ها چه تجربه‌ای کردن. به به، تکرار ناشدنی، تک، منحصر به فرد، یه دونه. هاپو از حال رفت، فکر کنم گوشتگی از حال رفت، چون این بنده خدا منتظر بود با ما غذا بخوره و غذا آماده شد. اینم خوراک اصل کاری آقا فرشید. رخ و بین، رنگ و بین، بشقاب و بین، پستا با قارچ وحشی و مرغ. به به، بفرمایین شام. بفرمایین شام. ببین چه کرده فرشید منافی، دیگه کم شدیم بیشتر. این مجری خوش صدا. فرشید اصلا بسیار زیبا. من کاملا از فرشید انتظار داشتم که همچین غذایی درست بکنه، چون ماها که اومده بودیم دیروز خونه شاهین، اینجوری که داشت هی به شاهین گیر میداد
فهمیدم نه این خیلی دقت میکنه به کاری که انجام میده. من اتفاقا از فرشید از همه بیشتر میترسم. گفتم این باید یه کار اشتباه بکنه که من بهش کمتر از 10 بدم، چون فهمیدم این تو کارش خیلی جدیه. شاهینم منتظر اشتباهات فرشیده. خسته گوش نباشی. عالیه. چرا همه رو فرشید بستن؟ خب میخوای چیزی در این توضیح بدی؟ 4-5 تا پارچه وحشی میکس شده با خامه، واو. یک نایس. کمی خیلی کم ترافل اویل، خیلی یه کوچولو، و دیگه سینه مرغ. تو دوست بله. داری سینه مرغ؟ من هر روز با سینه مرغ بخورم. جدی؟ رژیمم الان اینجوریه. من رون از الان بگم من رون دوست دارم. حالا من فردا اگه رون درست کنم نمیخوری؟ رون من نمیخورم. غذای اصلی امشبمون یه پاستای بسیار عالی بود. خودم وقتی اینو درست میکنم یه ذره کرمش رو بیشتر دوست دارم بزنم. مال فرشید جون خشکتر از چیزی بود که من خودم درست میکنم، ولی با این جهت خیلی خوشمزه بود. یعنی از این غذا بود که خودم خیلی دوست دارم. نوشه جان، نوشه. به به. فرشید مثل که نمره کامل رو گرفتی از این. نه نشانه خوبی. یعنی غذا انقدر خوشمزه بوده که همه سکوت کردن و به به. داره تعریف میکنه شما. نه من ببین صداقت لازمی کار منه. من میرم براتون توی این آب بریزم. پس لطفاً یه نمک هم بیار. این نمک نیست؟ نه اون فلفل. غذای اصلی به نظر من عالی بود. تا الان فکر کنم هیچ نکته مثبتی در مورد فرشید نگفته بودم بجز خودش و میهمان نوازیش و اینا رو باید بگیم دیگه، اینجوری نباشه بدبین نباید باشیم. پاستاش خیلی عالی بود، سس کافی، قارچ من دوست دارم. پاستا هم با رژیم من مخالفتی نداره. مرغش هم چیز بود، حالا یک کوچولو روش سوخاری بود که اون اوکیه، یعنی من حالا با دیتم نمیخوره وگرنه خوشمزه هم میکند. اگر به قولی من میخواستم یه ایرادی فرضم بگیرم که نمیگیرم حجمش بود. الان گرفتی و فکر میکنم که نمکش کم بود. البته میگم به عنوان نکته خیلی منفی من بهش نگاه نمیکنم، چون حالا من اون لحظه نمک ریختم، ولی اوکی بود. به عنوان نکته منفی نیست. عالی. من عاشقم. لیوان داری؟ یه لیوان من دارم. تموم شده. من دارم. داری؟ یه بشه غذا سر میاد شما راحت باشید. ما رفته آب بودیم آخه کمپینگ باشه، مشکل. خیلی هوا گرمه و تو که بیا تو هم داری کار میکنی. آب نمیشه. غذای اصلی طعمش و همه چیش درست بود. مرغ روش هم من انتظار نداشتم برای این پاستا مرغ سوخاری باشه، یعنی روش نون زده باشه، چون خودش غذای سنگینیه، اونم خب یه بازی چیز چربی دیگه سنگینه. و نمک غذا کم بود که اولش خودش گفت که نمک براتون بیارم، بذار رو دربسی کردیم، گفتیم نه، و شاهین گفت آورد و نمک رو زدیم برای نمکش کم بود. ولی رو هم رفته خوشمزه بود همه، چون قارچاشو خیلی دوست داشتم و مشخصا بود که خودش درست کرده و زحمت کشیده و قبلا هم غذا رو درست کرده، چون خوب بود. نوشه جان. شاین یه چیزی شنیدم الان میخوام بپرسم راجعش ازت. گفتی بچه دوست نداری تو؟ یعنی برنامه دوست نداری، برنامه نداری داشته باشی. چیه داستان؟ من نه برنامه ندارم داشته باشم. یعنی علاقه هم نداری هیچ نگفت دوست نداره بچه. دوستم به من آخه دوست که میتونه بچه میبینم دوست دارم بچه من. یعنی خود علاقه نداری بچه داری؟ نه. چرا؟ خودش بچه هست. اون که خب یه مرسی به خاطر این کردیتت، ولی نه میگم که یعنی کردیت دیگه. یه انرژی خیلی من دارم میگم. بعضی اصلا میبینی اصلا کسی به من بگه بچه من خوشحال میشم، به خاطر اینکه و واقعا اینجوریه. به چیز بد منظورم نبود. من میگم من یه آدم بچه 4 سالم که بدن یه زن گیر کرد. تمام. در مورد فکر میکنم در مورد مردان بیشتر این صدق میکنه. خیلی بهتر میشه بچگی تو مرد. ولی اینکه من چرا دوست ندارم واقعیتش هم عقلی هم احساسی دیگه. اولا که منطقی وقت ندارم. چون اگه واقعا وقت داشته باشم سگ میشم. حیوان. الان یه بچه دارم، یه تارانچلا که فعلا با اون سگ. تارانچلا. ترانچلو چیه؟ عنکبوتیه که عنکبوت دیگه. روتل تو به فارسی هم میگیم اشتباهاً واقعا؟ یعنی اون پتته؟ بله. فعلا. بعد چیش برات جذابه؟ از بچه پس اجازه بدم برم سر تا. برو تو روتل. شیش برای من جذابه. برای من آخه جالبه. فهم بالایی از تنهایی، حساسیت، تار تنیدن، نوع غذا خوردن و گوشت دیگه. حشرات. جیرک بزرگتر بشه، ان شاءالله موش. و جدا از بزرگ این میشه. اینقدر.
من روز دوم با شاهین، من میخوام بدونم تا روز چهارم چی یاد میگیرم از شاهین. امشب سر میز داشت میگفت که یه عنکبوت داره که این عاشق این عنکبوت است. بعد گفت حالا میخواد بره طرف مار و اینجور چیزا که ما شروع کردیم خندیدم، گفتم نه اینو میتونی نازش کنی، نه بغلش کنی، نه پیاده روی بری باهاش، هیچ کاری نمیتونی بکنی باهاش. ولی خب شاهین عنکبوت داره. دیگه اونم یه فازیه دیگه. فرشیدم یه هاپو داره به این نمکی. زمینو چرا لیست میذاری تو از گشنگی؟ فرشید یه چیزی بده به این هاپو، زمینو خورد. برمیگردیم به ادامه میزبانی فرشید عزیز و دوست داشتنی که ببینیم در ادامه شب چه اتفاقی شما قرار همتون میفته. هنرمندی. آره. چقدر براتون جایزه چقدر مهمه؟ جایزه آره، چه جایزه‌ای جایزه گرفتی؟ من این برنامه بفهمم نه چه؟ نه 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 مثلا گرمی و اینا. مثلا آره. خب بگو. خب دوباره بستگی اول. داره وقتی یه جایزه اصلا برای جایزه که مثلا گرفتین جایزه چه جایزه گرفتین؟ جایزه گرفتین تا حالا؟ یا مثلا چون مثلا هنرمند میگه جایزه من مثلا مخاطب، مثلا اون جایزه است، مخاطب حال میکنه، برای من جایزه. مخاطب یعنی چی؟ آدینس. مخاطب یعنی اودینس دیگه. فنت. آدینس. فن، آها، اودینس، آها. آره، شنونده، بیننده. اوکی. یا یعنی واقعا یه چیزی بیاری بگیری ببری خونت بذاری روی آره. مثلا. آره. ببین خب جایزه اونجا فکر می‌کنم برای اینکه یه چیزی رو توی تو ریکگنیشنی داری میگیری برای یه چیزی، اونش قشنگه میدونی. ولی همینجوری جایزه مثلا خیلی مهم نیست، مثلا یه مدال فلان و این چیزا. ولی بچه بودم چون ورزش جایزه گرفته بودم، ولی هیچ وقت ولی تو فقط هنر رو داری میگی، ورزش نه. جایزه نقدی هم داری قاطی. نه فرق نمیکنه. من منظورم اینه که حس چیزو دارم میگم، حس اون حس رقابت، حس برد و باخت، حس جایزه گرفتن، همه اینا توشه دیگه. چون تا جواب دادی من اینجوری میپرسم، اد میکنم، اضافه میکنم. یعنی اگه به عنوان یه آرتیست قرار بود یه جایزه ببری، آیا جایزه‌ای هست که برای تو ارزش داره یا نه؟ خب همین بود پرسش دیگه، ما فهمیدیم پرسش چیه. جایزه ارزش داره ولی باز فکر می‌کنم جایزه رو چی؟ هم رفته یعنی اون چی؟ چیزی که نه تو فکر میکنی مثلا فکر میکنی وای کاش که من میتونستم یه گرمی ببرم؟ آره خب میشه همه آرتیست‌ها اکثرا دوست دارن گرمی ببرن، ولی اونجوری من نیست که نه. بهش فکر بکنم. آره چیزی که بهش هست. فکر بکنم که وای کاش گرمی برده بودم، چون فکر می‌کنم بهترین جوابی که میتونیم بگیریم اصلا مخاطبامونه. و من حالا خیلی هم جواب ندادم چون بیشتر رفتم تو فکر بستگی داره توی چی باشه، چون حس می‌کنم توی یه سری چیزا مثل ورزش خب مشخصه وقتی کی برنده است، ولی سر موزیک مثلا یا مثلا 5 نفر که دارن اسکار میگیرن خب بعد یکی تصمیم میگیره که این بهتره و شاید خیلی منطقی نباشه که یه نفر جایزه رو میگیره میره اون بالای بالا، اونا که دقیقاً بغلشن توجه زیادی نمیگیرن. برای من هیچ وقت جایزه مهم نبود، چون اولا من وقتی رفتم وارد یک سبک موسیقی شدم، سبک موسیقی که من کار میکنم اصلا جایزه بگیر نی. توی مینستریم چی میشه؟ شما به فارسی بگید پخش که- اصلی. فضای عمومی سوشال میدیا و اون چیزی که غالبه. آره چیزی اصلا نبود که من احساس کنم من با یه کسی که همکار من تو کار من داره کار میکنه مثلا بتونم شرکت کنم توی همچین چیزی. برای همین من از اون روز اول قبول کردم که کاری که من میکنم همیشه آلترناتیو آلترناتیو بیشتر بود. آلترناتیو. آره خودت هم مثلا آلترناتیو برای دوست من داری حتی بدونی. معروف شدن و اینا مثلا برای من خیلی مهمتره که کسایی که توی کار هنرن منو میشناسن، اون برای من همیشه بیشتر ارزش داره. اونایی که هنرمندن بعد میفهمن من دارم چه کار اون برای من خیلی بیشتر ارزش داره تا اینکه یهو مثلا من برم تخم مرغ بخرم یکی من بگه امضاتو به من بده. من برای یکی از آلبومایی که ساخته بودم دورانی که داشتم توی مونترال زندگی می‌کردم نامینیت شدم برای جونا اوورد توی کاتگوری موسیقی جهانی که نبردم، ولی با این جهت خیلی خوشحال بودم چون یه جایزه‌ایه که اصلا توش یعنی کسایی هستن که انتخاب میکنن که واقعا همکارای خودتن. یه جایزه هم توی امریکا بردم توی هالیوود میوزیک آواردز برای یه آهنگی که ساخته بودم برای یه ویدیو گیم سونی، یه ویدیو گیم خیلی بزرگی بود، سایفن فیلتر لوگنز شادو. من اینو برده بودم ولی توی مونترال زندگی میکردم، اون موقع پسرم هم کوچولو بود، نیومدم که قبولش بکنم. ولی
اون همین که برده بودم و همکارام این جایزه رو به من دادن، اون برای من بیشتر ارزش داشت تا یه جایزه‌ای ببرم که مثلا نمیدونم پالیتیک داره توش و بعد مثلا به 200 نفر ایمیل بزنی یا پیغام بدی که تو رو خدا برو به من رای بده. اینجوری من هیچ وقت دوست ندارم جایزه ببرم. خود من کار باید الان صحبت میتونم بگم مثلا 5-6 تا دوست خوب دارم توی این چند سال میشناسم که گرمی بردن. همشون هم خیلی هنرمندان ولی از طریقه هنر نبردن، از اینکه آدم‌ها رو میشناسن، زنگ میزنن، به 200 نفر ایمیل میزنن به من رای بده، به من رای بده، پشت به من کارشون رای زیاده بده. بیشتر. آره دیگه، بعد اینجوری گرمی رو فقط اینجوری میتونی ببری، مثل این نیست که حالا مثلا بهترین آلبوم میبره. خب برای من وقتی اینجور چیزا رو میبینم میگم خب چه فایده ای داره؟ میدونی اگه فقط رو آدم شناختنه. یه بحثی شد که این بحث اهمیت جایزه و اینا، که بعد یه مقدار جلوتر که رفتیم فهمیدیم فرضاً جایزه گرفتن توی کار ورزشی فرق میکنه با کار هنری. حتی تو هنرم بازم یه سری شاید تفاوت‌ها بشه قائل بود. تو چی بردی دقیقاً؟ جوجیتسو. من تو مسابقه جوجیتسو توی کالیفرنیا. قهرمان دو کالیفرنیا بار یعنی دو بار اول وزن شدم خودت تو وزن و سن. آره. وزن و سن خب این خیلی بزرگه. نه من برای اینا فرق میکنه، ولی مسابقه هنری با ورزشی فرق میکنه. ورزشی به نظر من خیلی فیزیکال و قابل فهمه. و هنری چی؟ هنری و برات مهمه اول از اونجا شروع کن. مهمه نه حتما مهم. نگاه من اینجوری، من خیلی صریح برای من اینجوری بود که من میگم که نه اصلا من باش مخالفتی ندارم و جایزه گرفتن در عرصه هنری میتونه به هر حال موقعیت تو رو تثبیت بکنه، خیلی امکانهای جدید برات به وجود میاره و طبیعتاً هم هر جا اثر هنری هست رد و پای سیاست هم هست، رد و پای روابط هم هست. یعنی بین‌عنوان نمیشه از این قضیه فرار کرد. واقعیت اینه که خود اون چیزه مهم نیست، چیزی که از دلش بیاد. من به خود مثلا گرمی، الان فردا من کاندید بشم برای گرمی، مهم نیست که من اون جایزه رو ببرم یا نبرم. فردا روز من می‌خوام این از این رزومه، در واقع از اون امکانه در جای دیگه استفاده می‌کنم. و به نظر من نه، من مثل تو چیز نیستم، یعنی بی تفاوت نیستم. به نظر من اگر این اتفاق بیفته به نظر من باید این کارو کرد، چون بعد جای دیگه لازم میشه. اما در نفس قضیه جایزه دادن به هنر رو بجز تشویق و تقدیر و اینا، اینکه بینشون رقابتی بشه، اینا خیلی زیاد نمیفهمم. با رقابت بین آثار من موافق نیستم، اما اینکه تقدیر بکنن و مثلا همین آیه شروین حاجیپور حاجیپور ولی من خوشحال شدم اون بود. خب چرا خوشحال شدی؟ منم خوشحال شدم. به خاطر اینکه برای من تو اون لحظه این مسئله به شدت سیاسی بود. سمبل به جای اون باید آره ولی شروین نبود چون به 1000 نفر تلفن یا ایمیل زد. اون نه مهم نیست. اولا که معلومه که اونم بود دیگه، اون که معلومه که اون که قطعا بود. 1000 نفر دیگه کردم. معلومه یک جریانی، یک نیروی دست به دست هم میده، خصوصا نیروی سیاسی که این اتفاق بگیره. چه اونا مثلا از تو چیز منم خیلی خوشحالم. اون شب قرار بود برم من، ولی نرفتم. بحث اینه که من به عنوان آدمی که چیز تو نگاهم به سیاست هست نگاه میکنم این داستان چقدر میتونه به ضرر جمهوری اسلامی باشه و بعد خب برای به نظرت بود به ضرر تو اون لحظه بود، ولی اینکه بعدش با شروین چه کردن و چه اتفاقی میفته اون دیگه حالا ادامه داستانه دیگه، حالا ما که نمیتونیم پیش بینی بکنیم. خیلی خوب، بحث و انجام دادن، خوراک اصل کاری رو هم زدن. اینم پس لرزه های آشپزی فرشیده. فکر میکنم همشون غذای اصلی، یعنی پاستای قارچ وحشی با مرغ رو دوست داشتن. فکر میکنم میتونستم بهتر درش بیارم، ولی خیلی خیلی هول هولی شد. یعنی گازم جا نداشت، بعد قابلمه ها و مایتابه ها بزرگ بود، 3 تا جا نمیشد بالاخره، ولی یه جوری هندلش کردم. میشد یه ذره کریمی تر باشه، یه خورده خودم دوست داشتم کریمی تر باشه ولی نشد، ولی راضی بودم در کل. همه دوست داشتن. بریم سراغ بخش خوشمزمون، دسر تیرامیسو. دسری که شاهین هم دیشب درست کرده بود، حالا باید بره تو مقام قیاس برابری.
اول نگاه کن ایتالیان ببین نو. کپک نزده چیزی. این نه کپک نداره، کیتو هم نیست این به قول شما آقا مال شمال ایتالیا از اون نرماست. واو ببین اینو خودت اون واقعا نرماست. درست کردی؟ خودم درست خیلی خوب. به ببین خدا تمام مراحلش فیلم به برداریش. جان تو این ترامیسو خودش 6 تا امتیاز داره، فقط خودش. تمام. امروز که روی منیو من خوندم که قرار امشب ما ترمیسو بخوریم از خنده مردم، چون منم ترکیدم. دیشب که دیگه همه میبینن، حالا شاهین جون قرار بود یه کیک موز به ما بده که آخرش یه ترمیسو اومد که قربونش برم این همچین ترمیسویی هیچ کدوم نخورده بودیم، کلی هم چاقان کرده بود که این کیتو میتوه و آخرش فهمیدیم انقدر روی این شکر ریخته بود. دیگه امشب گفتم بیا ببینیم چه ترمیسویی بخوریم. چیزی که دیروز من درست وای وای اینه چه آدم فروش از دیروز سال اینم تعریف کرد الان منو فروخت. آقا بهتره دیگه. 10 ولی دادی دیگه، 10 اگه نداده باشی اون موقع. خب تو دیروز اگه 10 داده باشی امروز چند میخوای بدی آخه؟ راست میگه. وای چه ترامیسویی بود. واقعا یه ترامیسویی فرشید به ما داد که رستورانی بود، یعنی واقعا من باورم نمیشه اینو تو خونه درست کرد خودش. کیف کردم. انقدر خوشمزه بود، انقدر زیبا بود که حد نداشت. نوش جان. خبر بد دارم. خبر شروع میکنم. کپک داره؟ من 1 ساعت داشتم اونجا با ذره بین دونه اینا رو چیزی ولی کردم. یکم شروع کرد. دسر امشب تیرامیسو بود. شروع که؟ برعکس دیشب و خیلی خوشمزه بود. بده بوتاکسش کنیم. دوست داشتم یه مقدار اون لیدی فینگر اون کوکی ها که مثل کیک میشه بعد که خیس میشه توی تیرامیسو یکم سفت بودن، هنوز یکم خوش بودن، نرم نبود ولی طعمش خیلی خوب بود. یعنی قشنگ همه چیزا رو داشت، یعنی مزه قهوه رو میشه، چاکلت و کریم و فلان همه چیزو حس می‌کردی. نوش جان. شکرم زدی. ببین تازه امشب سوی نجفی میخواد یاد بگیره چطوری ترمیسو درست کنه. تو سری بعدی شرکت کن بنظرم. این قبول نیست. ببین من اون ماسکارپونه رو با شکر قاطی کردم، شکر رو بعد دوباره گرفتم با این یکی خام قاطی کردم. من تا فیلمه رو نبینم با چشم خودم من باورم نمیشه تو اون دسر رو درست کردی. کاش نبینی. ترمیسوی تو ترمیسو. من تا چش خودم با نه برنامه اونو نبینم. خب چیو دیگه میخوای با چشم تو ببینیم؟ درست نتیجهش کردی. داغون بود دیگه دیگه میخوای چیو ببینی؟ تو الان خب واقعا تنها کردی، خب نتیجهش هم دیدیم دیگه. حالا بخور. نتیجهش یعنی چی دیدیم؟ خوبه دیگه. یعنی اصلا نه تو دیگه که اصلا آقا. نخوردی. یه جور بعدی گفتی. نه داداش سایده بیا دیگه. فقط بگم من اینو تا آخر نخوردم به معنی بد بودنش من میدونم. من رژیمم. دسر امشب به هر حال متاسفانه ترامیسو بود. البته خوشبختانه دیگه گذشته کار من که اصلا جوری نیست که قابل مقایسه باشه، ولی خب به هر حال از تیرامیسوی من بهتر بود و دلیلش هم روشنه، بخاطر اینکه این احتمالاً میدونست چجوری درست کنه و من نمیدونستم. من خب تونستم به هر حال هر جوری بود به خوردشون بدم و عالی بود. فکر هم نمی کنم که خیلی به خاطرش تیرامیسو به من مثلا چیز ندن، چون شکلش قشنگ بود و کجا قشنگ بود؟ جذاب و تا آخرم خوردن. ولی تیرامیسوی فرشی تیرامیسو بود دیگه، خوشمزه بود، قشنگ. اگه رژیم نداشتم میخوردم، خوشمزه بود، خیلی خوب بود، خوب درست کرده بود، پایان‌بندی خوبی بود. داره شانس آورد. منصف صحبت میکنی. آفرین. دسر امشب بخوام با دیشب مقایسه کنم که کلا یه دنیای دیگه بود. تیرامیسو نبود که اصلا واسه شد به اینکه دیدیم هیچ چیزی که شاهین تو منیش گفته بود، این چیزی که قرار بود باشه نبود. عوض کرد خیلی چیزا، نه کیتو بود، یه منیو آیتمی که کلا عوض کرده بود. و امروز به نتیجه رسیدم که نمره خیلی سخاوتمندانه بهش دادم. یعنی میدونستم ولی الان امشب که فهمیدم کیتو هم نبوده دیگه گفتم خیلی کلاهبرداری تو. میخوای کم کن. 2 نمره ازش کم کن. خب اعظم جون که تموم کرد تقریبا. عرفان هم داره گلو رو تازه میکنه. شاهین هم دست نزده، فقط بلوبری خورده. خیلی امروز به من خوش گذشت. انقدر زحمت کشید، انقدر غذاش بی‌نظیر بود، برای همین واقعا از ته دل بهش 10 میدم. دستت در نکنه. و شرمندگی دلیلی که دارم بهش 10 میدم با اینکه فاصله بود بین پیش غذاش و غذای اصلی، خیلی زحمت کشیده بود، همه کاراش هم خودش کرده بود، اصلا معلوم بود از طریقی که استرس شده بود و داشت میدوید که واقعا به ما برسه. همه غذاش بی‌نظیر بود از لحاظ طریقی که پخته بود،
همه چیش به اندازه، از پیش غذا، از غذای اصلی و دسرش که اصلا حرف نداشت، از پذیراییش، از ایده، از صحبت ها، از همه چی، از مهمان نوازیش. فقط سرگرمیش کار نکرد. 10. من امشب میخوام نمره 9 بدم به فرشید. همه چی رو دوست داشتم، یعنی از صبحم حدس می‌زدم اینجوری باشه، چون تمو که دیدم همه چی به هم وصل بود. تم خیلی باحالی بود، فان بود و غذاها هم مربوط بود به تم. سرگرمیشم واقعا دوست داشتم و دیشب چون نمره 8 رو دادم و دیشب گفتم اینو میذارم بیس کارا، از 8 شروع میکنم که بتونم اگه کسی بهتر بود بهتر بهش بدم و چون نمره دیشب نمیتونم عوض کنم، به نظرم حق فرشید هست که از شاهین نمره بیشتری بگیره. هم غذا رو خودش درست کرده بود، نه که شاهین درست نکرده بود. منظورم اینه که غذا رو کامل درست کرده و همه چی خوب در اومده بود و خیلی فکر همه چیش خوب بود، از بازیش و همه چی. خیلی خوب. امشب به فرشید نمره 8 میدم. علی قبل انصاف نکات منفی زیاد بود، اما همه اینها رو به خوبی فرشید میبخشم. تو انتظار 10 داشتی. حالا مثلا سالاد و اینا رو حساب نکنم، بازی به نظر من حالا هم بد شانسی هم چیز، اون بحث جدی بود، گرما در نظر گرفته نشده بود، فاصله طولانی شدن، غذا یه بار سوزوندن، همه اینا دیگه 2 واقعا خیلی مرامیه. امیدوارم اون 10 رو به من داده باشه چون من پرفکت بودم. نداد آقا، نداد. 7 داده بهت. بریم با فرشید صحبت کنیم نظر خودش راجع به شب و میهمانی و میزبانی چیست. در کل شب خیلی خوبی داشتم، خوش گذشت. فکر می‌کردم سخت‌تر از این باشه. موقع سرو غذا و پیش غذا و اینا یه مقدار استرس گرفتم و یه خود سخت بود، ولی وقتی که آوردم غذا رو و وقتی دیدم دوست دارن و خوردن، یه حس آرامش و حس خوبی بهم دست داد و الانم دیگه اصلا یه حس خیلی خوب که دیگه خدا تموم شد، بالاخره من تونستم. 2 شب دیگه میری مهمونی حال میکنی. بله، فرشید 27 امتیاز گرفت تا نشون بده شاهین اول بشو نیست. تا ما فردا شب بریم خونه یه شرکت کننده دیگه ببینیم اون چند میگیره. تا درودی دیگر، بدرود. اومدیم لس آنجلس جونو همه اومدیم لس آنجلس، شهر فرشته، گل‌های خوشمزه، نونای برشته. همینه. شهر ما شد تهران دوم، اینجا ایرانی‌ان تموم مردم. دوباره از راه رسید فصل رقابت، من و تو نو شده به این ضیافت. همه مهمون ما بفرمایید شام. داداش هول نده خوب، یه ذره آرام. آخ آشپزیه، بفرمایید شام. عجب گروه‌هایی، ریخبال و پرها. حالا من و تو سوقاتی چی آورده، بشین تماشا کن ببینی کی برده. هر هفته 4 چهره جذاب که آشپزیشونو نمیدیدی تو خواب. یه شب میزبانن و 3 شب رو مهمون، همه اهل هنر، لیلی و مجنون. جواب بده. اومدیم لس آنجلس. بفرمایید شام. بفرمایید شام. بفرمایید. شام چی میداد؟ بیا برو تو.